این کمپاین بپیوندید. خرسندیم که زنان همواره در کار نیکو پیش قدم بودند. کمپاین جمع‌آوری البسه زمستانی برای خانواده‌های فقیر در ولایت نیمروز به ابتکار و افتخار یک بانوی دلسوز. بیایید در این فصل سرما مایه دلگرمی فقرا شویم. همشهریان عزیز شهر زرنج، البسه زمستانی مستعمله خود و فرزندان خود را که استفاده نمی کنید برای فقرا، یتیمان و مهاجرین هدیه کنید تا وظیفه ایمانی و وجدانی خویش را در قبال هموطنان بی‌بضاعت خود ادا کرده باشید. مسئول جمع‌آوری بانو آمنه علیزی.